هیچ کس برای تو موندگارتر از خودت نیست. اینو باید خیلی تاوان بدی تا بفهمی. قدر خودتو خیلی بدون. هیچ کس نمیتونه مثل خودت زخمای دلت رو مرهم بذاره. هیچ کس نمیتونه جز خودت باعث موفقیت و حال خوبت بشه. البته زندگی خیلی وقتا اینو یادت میندازه، با رفتن آدما، با بیمهریا، اما همه اون اتفاقا یه چیزو میخوان بهت بگن: به خودت برگرد. قدر خودتو بدون. نه وقتی موفق شدی، نه وقتی همه تشویقت کردن، بلکه همین الان، وقتی خسته‌ای، وقتی تنهایی، وقتی هنوز وسط مسیر سختی هستی. معجزه‌گر زندگیت خودتی. باور کن هیچ کس از بیرون نمیاد نجاتت بده. اگه یه روز قرار زندگیت عوض شه، اون روزیه که به جای منتظر موندن تصمیم میگیری خودت نجات دهنده خودت باشی.